توصیه‌اش می‌کنیم که راه جمع بدی مگه تو 25 ساله نشم نمیگیریم برای که پیغمبر هم 25 سالگی در زمین تغییر کرد. مهم موضوع زن گرفت فکر خودتون فکر مردم رو که توی نکردی ماشین های بسیار مزوفته این نکرد اون نکرد فکر مردم که مردم کنیدن بگم از که مردم سلامت نکنید تیپکی فرمودی الله تعالی کار کردن گرفت از حرام خودتون داره اسمند مایده کردن هیچ گپ نداره مردمی تاجیک همه کارند کوخی همین استاد یعجوج و معجوج گفتن شما یعجوج و معجوج استاد ادامن و آدم همین رنگی خدایی ها های با خدش مایده تر شاید یا برابری می ها با مایده تر باشه آدم چه با ما فکر کنم یگان سوشسته یا دل نه فرزندان حضرت آدم هست همش این دجال هم فرزند حضرت آدم هست که دجال یهودی هست استاد همین آخرین سوال با میرم آخرین سوال استاد استاد همین نام بختیار در اسلام درسته یا که نام علیش کنیم استاد همین علیش کردن شرط نه علیش اگر بختیار باشه هیچ که پینه گناه نه یو نام خوبی زور هم نه مقصد نامی تاجیکی آخه یگام اسلامی نیست نه اسلامی نیست و گناه هم نیست گناه هم نیست میتونیم علیش نکنیم استاد میتونید علیش نکنید لیکن نمانتون بختیار و چختیار رو فهمو که استاد فرزندان ان شاء الله نمیمونیم نه واسه خمون گفتیم علیش کنیم نکنیم که عیبی ما نیست ناموی ما خطا موندگن عیبی ما نیست من اسمی که عارف و اباکه از نامت پدرت رو میشناسم مالا استاد هزار رحمت کلان بود تو اوینده دیگه سلامت باش آدم های ما شکننده های روزه که شکننده های طهارت ارالش میکنن ای به فکری من میشکند به فکری من نمیشه شما کی هستید که به فکرتون از نام الله گاب میزنه یگان کس حق از نام الله تعالی به فکری خودش گاب زدن نداره فکری شما کتی میشد دیگر خیلی میشد دنیا برای همین برادرها از نام شریعت فکری خودتون درباره تیپ کنید فکری خودتون کتی گاب زنید چی علمی تیپ نداره یا در آمده اون کسی جراحت کنید چی کی رحمتیت برای شما برای چی از نام شریعت گاب میزنید مادام که علم نداره علم نداشته مونه که مردم ما عجب درباره تیپ هم گپ میزنن حالا یک دوملا نقل کردن که در شهر اسفره بیمار شدیان هم رفتیان که یک دکتر تگی دری دکتر تقریبا 12 کس تا 18 کس نوبت ایستاده است باید زنه گمده در دستش فرزندش باید آخرین آدم کی گفتیم من یعنی 18 19 آدم نوبت میگیرد بعد یک کس میپرسید که چی شد این بچه‌تون با میگه که فلان کس حالا یک کس میگه که پیشاب خورونید یک کس میگه که سریغ دود کنید یک کس این خیر کنید همه مصلحت میتیه بعد میگه که فرزندم اینجا همه دکتر بود دست برفته میگه آقا اینا دکتر باشه نامعقول کردیدون تگی دری دکتر اومدیتون همتون یعنی یک بیمار با 18 کس مصلحت داشته است همش با آشرا دیسته است به پیش دکتر با تخصص شما برای چی گپ میزنید من حسن اسلام المرء ترکه ما لا یعنیه از زیبایی اسلام مرد است اینکه اون سخنی که به او داخل ندارد گپ نزن آخه شما طبیب نیستید شما خودتون بیمار هستید در نزد طبیب یعنی نوبت پایدید برای چی مصلحت میده پیشاب خوران کی گفته است که پیشاب فایده دارد پیشاب با اتفاق کافران و مسلمانان فایده نداره و زهر است چیزی هیچی است کسی میگه که به زردی پیشاب خوران یا به پیشاب با فلانجا فایده داره دروغ میگه دروش سیاه میکنه این خط علمی تیپ نیست در یگانجا ای در تمامی مسئله گام میزنن با خودشون به همه چی محتاج هستن برادرای عزیز مادامی که تخصص شما نیست مادامی که علم ندارید گام نزنید بله السلام علیکم علیکم السلام دوملا خوب هستین ان شاءالله الحمدلله دوملا اگر همین انسانی که برای نیت قربانی کردن مال میگیرد نه که بعد نماز عید سپید نمیکنه مقصد نمیاد قصابه که بکشه مالشه تو چند روز نمیتونه کم قربانی شکل نه تو چند روز ممکنه روز عید شب عید یعنی که شبانه روزش کردی روز ایام تشریق یعنی پگاه عید پس فردای عید حتی سیوم روز عید هم به قول جایز است و اگر قصاب نیاویتون برادرها بسم الله الله اکبر تو سرش گیریتونو یکم تو کمتر چاق کنیتون جاهای درکارش بریده گرفته یکم تو یکم چی پخته خورده ایست قصاب که اومد بعد مایده کرویت یا داخل
نخواه یک گوسفند میده کردن هیچ گپی نداره. مردمی تاجیک همه کارند که آخر مهم همون 4 تا رگ بریده شود، کار تیز باشد. پیامبر صلی الله علیه و سلم ما رو امر کردن که به قربانی هاتون نیکی کنید. نیکی همین که کار تیز باشد، یعنی که راحت کنه در وقت ذبیحه. با یک همین بریدن 4 رگ برید که خون فواره زده برایت، قربانیتون راحت میکند. ولیریح احدکم ذبیحته، یکی شما ذبیحه خود را راحت کناند. ولیحد احدکم شفرته، یکی شما کاردش تیز کند. کاردای کند کتی نکنید. ولی سر گرفته تو کمتر چاق کرده، یک جای نغزش گرفته پخته خورده انگرید، قصاب که اومد بعد معده میکند آخه. بله داشتیم استاد اگر ممکن باشه. یک سوال دیگر داشتم، میگم اگر ممکن باشه. بفرمایید. یک برادر داریم، او زمین افیر ده حتما هست، همه افیرات تونده میدرویم، الکی 25 ساله شده، 24 ساله شده. توصیهش میتیم که راو زن بگی، میگه تا 25 ساله نشم نمیگیریم، برای که پیغمبر ما 25 سالگی در زن گرفته. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم وقتی که 25 سالش شده زن گرفتن، پیغمبر نبودن، حالی دین اسلام نبود. دین اسلام بعد 40 سالگیشون آمد. اون وقتا حساب نه، پیغمبر نبودن، آدم عادی بودن. این قولی باطل است. فهمیدید؟ میگیمش که رفته قرض کرد تو زن، میگه قرض گرفته زن گرفتن جایز نیست. چی گفتن داره؟ اگر مثال وفا داشته باشه جای اصلا، خاصتا برادرها و خواهرای عزیز، کسی که مثال دیدید که بچه ملتزم هست، یعنی بچه دیدید که دامادی که آمد از خواستگاری دیندار هست، همین آدما و دختراتون رو تیتان توی وزنی نکنید تا اینکه همین ها بنا بینید 25 به در آمدگی، 24 به در آمدگی، قرض گیرم می، زن گیرم می، چاکنم، شرایطاشون وزنین، زن گیرد حیاتش دیگر میشه. انشاءالله یافته میگیرد. از کمبغلی نترسیتون، از گناه ترسیتون. اینای خاندار کردن در کار. اگر این قانون و قاعده های عادتی مردم که اگر توی کنید، اگر بسیار آدم ها 30 به در آمده زن میگیره و مزه زندگی دیگه بیمزه میشه. عین جوانیش همی 18 19 باید زن گیرد. اصلا هم بلاغت بکرسید زن گیرد. انا مثال عمرو ابن العاص رضی الله عنه در سنی 10 سالگیش زن گرفتگی است. وقتی 11 ساله بود پسردار شده. می عبدالله ابن عمرو ابن العاص، یکی از صحابه‌ای که حدیث می نوشت، وقتی که پدرش 12 ساله بود در دستش بچه 1 سالش کوچه‌اند میگشت. بچه کشولا کرد. خودش 12 ساله، بچهش 1 ساله. 11 سالگیش هم پسردار شد، 10 سالگیش هم زن گرفت. اكو اون وقت همون وقت بلاغت میرسیدند، این عیب نبود، هیچ گپی نبود. برای اینکه حاضر مثلا بچهای ما اگر 15 16 در آمده بلاغت رسن، اون وقتا 10 8 میرسیدن، 8 9 بلاغت میرسن. بنابر امام شافعی گفتن که من از همه مادر کلانی جوانی که دیدم 19 ساله بود. یعنی از زنه که دیدن 19 سال دارد لیکن نبیره دارد الکی. چونکه 9 سالگیشنده خانه‌دار شدگی، دختردار شدگی 10 سالگیشنده. وقتی که هم دخترش 8 ساله 9 ساله میشد، دخترش شوهر میتید، اون وقتا 8 ساله از زمانی ما 18 مثلا بعضی قانونهای بعضی کشورها اون وقتا همی 8 که در آمد بلاغت که رسید میدادن شوه. یعنی بلاغت که میرسد زنک ماهانه دید، یعنی مانند زنکی کلان خون دید. خون که دید الکه این خون برای چی است؟ اون خون برای همون غذای کودک است. همین خونی حیض زنها اصلش برای کودکش غذا میشد. در جنین شکمش برای جنین غذا میشد. وقتی که کودک را تولد کرد، همون خون مبدل به شیر میشد. همون شیر کودک میخورد. یعنی وقتی که زن که چی شد،
زن که الکی حیض دید و الکی شوهر کره میتونه الکی فرزنددار میشد چون که حیض دید بنابراین خانه دار میکردن یعنی این دخترش وقتی که مثلا دخترش شوهر دادن بعدی 9 سال 10 سال دخترش هم تولد کرد خودش 19 ساله هست نبیره دارد امام شافعی دیدین یعنی در زمانشون سالهای 200 هجری یعنی 1200 سال پیش در زمان ما کمتر فرق میکند خب چی بود سوالاتون؟ خلاصه برادرای عزیز 25 پایده نیستون زن گرفتن یک توی خاکسارانه کرده تید پول کی شد بود در نیتتون توی کلام کرده دادم شد و پسر توی یا دختر توی تون باید کلام کرده میتید توی دادن به مردم وقتی یعنی یگان وقت دیر نمیشد یا بار به هم تو برای اعلان و نکاح فهماندن یک چند نفر یک توی خاکسارانه تعام داده یک گوسفند کشته اقلا یک توی میتید یگان آرزوی حوثی مردم تعام دادن تون باشه و دادم میگیرید همه وقت به مناسبتی توی شرط نه که پولتون بسیار شد یک مردمی محله جیغ زده تعام دادن گیرید خیر کردن گیرید این قربانی در عیدی قربانی کرده به مردم توی میدید دادم میگیرید بعد مهم حاضر زن گیرید فکری خودتون نکنه فکری مردم نکنه مردم میگوید که ای توی نکرده ماشین های بسیار نگفته این نکرد آن نکرد به فکری مردم گپی مردم اگر کنیدم به گپ از گپی مردم سلامت نمیمونید نکنیدم طبقی فرمودی الله تعالی کار کردن گیرید و از حرام خودتون دارید 25 به درام میگیرم این قول خطا است